درسته. خب حالا روی این کلیک میکنم، سایر پارامترهای دیگر رو هم توی پکت فیلتر نگاه میکنم. مثلا میخوام تو شبکه‌ام دیلی بدم، میام تو این قسمت دیلی، تو بخش لیتنسی میگم 20 میلی ثانیه به من لیتنسی بده. دقت بکنید اینجا تایم من چقدره؟ نزدیک 2 میلی ثانیه. ببینید چه اتفاقی میفته. یه دفعه شد 40. چرا شد 40؟ مگه من 20 میلی ثانیه اضافه نکردم؟ آفرین، 20 میلی ثانیه توی رفت، 20 میلی ثانیه هم توی برگشت. یعنی توی راند تریپ تایم هم اضافه کردم، میشه دو تا 20 میلی ثانیه میشه 40 میلی ثانیه. خب جیتر چیه؟ وقتی ماشین ریپ میزنه چجوریه؟ یعنی سرعت زیاد میشه، هی کم میشه، هی سرعت زیاد میشه، هی کم میشه. میگه آقا اگه بسته میفرستی با یک تولرانس معقولی آرتیتیش باشه، نیاد یکیش یک باشه یکیش 41 باشه. توجه میکنید؟ یعنی تغییرات آرتیتی تقریبا در حد ایدئال به سمت صفر میل بکنه، همه اینا بشن مثلا 1.5، همه اینا بشن 2 میلی ثانیه. کجا تاثیر خودشو نشون میده؟ تو شبکه‌های وایپ. یعنی اولین چیزی که شما تو شبکه ویدیو کنفرانستون چک میکنین جیتر خطتونه، نگاه میکنه جیتر خطتون خوب هست یا نه. خب به عنوان مثال من میام رو خطم جیتر میدم، کلیک راست، ببینید چه اتفاقی میفته. پکت فیلتر دیلی، مثلا بذار مثلا یه 20 میلی ثانیه بدم همزمان باش روش جیترم بدم، شاید این شکلی قبول بکنه. آره ببین چه اتفاقی افتاد. اینا مطمئن باید بیشتر بدم، مثلا بگم اینو 50 بکن، لیتنسی رو هم 10. تایما رو نگاه کنید چقدر پرت شد. 1 میلی ثانیه 40 تا، 63 تا، 1 2 تا، 57 تا. این نوع کیفیت در واقع سرویس و خطتون به درد شبکه وایپ نمیخوره.